پرزیدنت قزاقستان قاسم جامرت توقیف روز 7 ینور در جلسه ستاد ضد تروریستی این کشور گفت ساخت کنستیتوسیونی در اکثر منطقه‌های کشور برقرار کرده شد و از تحت نظارت مقامات محلی قرار دارد، ولی گروه‌های تروریستی همانا از سلاح استفاده می‌کنند و به اموال شهروندان ضرر می‌رسانند. بنابراین چاره‌های ضد تروریستی باید تا محو پوره جنگجویان ادامه یابند. پرزیدنت قزاقستان دقیق نگفت که با کدام گروه تروریستی مبارزه ها ادامه دارند و چرا او آنها را جنگجویان مینامد. و پیشتر در دعوت‌هایش برای وارد کردن نیروهای سازمان پیمان امنیتی دستجمعی یا ODKB به قزاقستان گفته بود با آنهای مبارزه می‌برد که در خارج تمرین کردند. با اطلاع خبرنگار بخش قزاقی رادیوی آزادی در اکتاو، درهای بینای حکومت ولایت منگیستاو بسته است. خبرنگاران در شهر الماتا نیز میگویند که در کوچه ها شمار کمی کارمندان حفظی حقوق دیده میشوند. فروشگاه های غارت شده و سوخته نیز بسته اند. 5 روز باز در شهرهای کلانترین قزاقستان تظاهرات ادامه دارد. ساکنان ناراضی اول با طلب پایین آوردن نرخ گاز مایع به کوچه ها برآمدند، سپس استعفای حکومت و از بین بردن فساد و خش و تباربازی را طلب کردند. روز 5 ینور اعتراضات در الماتا به خشونت پیچید و حکومت قزاقستان آن را تهدید تروریستی خواند و از شریکانش در سازمان پیمان امنیتی دستجمعی از جمله تاجیکستان یاری خواست.